بچه‌ها سلام، خوبین؟ چطورین؟ قربونتون، خوش اومدین به یک اپیزود میان هفته‌ای. من امروز رفتم بازار و یه خورده خریدایی داشتم. خریدمو کردم، داشتم برمیگشتم دیدم که یک آقایی کنار خیابون وایساده و پاچه باقالا داره. راستشو بخواین به نظرم زیاد روش کار نشده، ولی در زیر پوست این تعصب غذایی گیلانیان قراوت اون مدل ایتالیایی رو من واقعا میبینم خیلی از مواقع و خیلی زیاد. از جمله این که باقالا خورشتی که یک خورشت خیلی ساده است و خیلی ساده میگیرنش توی گیلان، از مرحله باقالاش که ایشون باشه و این باقالا کاشت کدوم بخش از گیلان باشه کدوم بهتره. میترسم اسم ببرم یه منطقه دیگه بیام به من بگن که بی خود اسم اونجا رو بردیم، ما بهتر از اوناییم. واقعا خیلی اینجوریه. این چیزایی که من بلدم، اگه شما دارین ویدیو رو میبینین و جای بیشتری بلدین بگین. باقالای زیابر معروفه، یکی از جاهایی که من شنیدم باقالای زیابره. خدایی هم من باقالای زیابر رو گرفتم، خیلی خوب بود. این باقالا مال یلاقه، به هر حال به خاطر یک ویژگی دیگری در یک ارتفاعی با یک آبیاری شده و خب حقیقتش اینه که صحیح و درست اون تعصب روش آدم داشته باشه. این کیفیت نهایی روی طعم، مزه، مواد عالی که اون خاک داشته و اون گیاه تغذیه کرده روی همه اون فاکتورها تاثیر میذاره دیگه. به هر صورت من باقالی یلاق خریدم، زیادم نخریدم راستشو بخوایم، به خاطر اینکه من سالهای قبل زمانی که تیوسی نبود معمولا اون موقع کاری که میکردیم 8 کیلو 10 کیلو 15 کیلو باقالا میگرفتم. این موقع از سال میشستیم دو میکردیم، پاک میکردیم. واقعا یک پروسه 6-7 روزه، یه هفته‌ای بود. چه کاریه، چقدر ما شکمویی که این رو فریزر کنیم برای کل طول سال دیگه، یعنی بگذاریم توی فریزر منجمدش کنیم برای ماهای باقی مونده. چون باقلا قاتق واقعا یکی از اون غذاهای خیلی حیاتیه توی گیلان. چقدر زیباست، میبینین این باقالای پاچ باقالای محلیه و یکی از نشانه هاش همین نقوش زیباشه که واقعا شبیه اثر هنریه و این لک و لوکای سرمه‌ای رو داره. وقتی پوست میگیرین اینجا هم صرفا رنگ نخودی روشن نداره، دانه های سبز و تونالیته های مختلفی از سبز هم توش پیدا میشه. خلاصه احتمالا متوجه شدین. بله، من میخوام الان باقلا قاتق باهاتون درست کنم. خیلی غذای ساده ایه، احتمالا همه بلدن، حتما شما هم بلدین و شیوه پخت زیاد پیچیده ای نداره. ما خودمونم قبلا توی تیوسی یه اپیزود باقلا قاتق داریم که خیلی همون اپیزود دوست دارم. اپیزود زیباییه، به لحاظ ویژگی‌های تصویریش به نظرم خیلی زیباست. اما یک ماجرایی داره باقلا قاتق که من دوست دارم این ماجرا رو براتون تعریف کنم. ماجرای من با باقلا قاتق اینه که من خیلی کم پیش می اومد تا سالهای قبل برای مهمانم باقلا قاتق درست کنم. یک مقداری غذای ریسکی از این جهت که اگر شما باقلاتون که یکی از مواد اصلی کلیدیتونه باقلای خوب و مرغوبی نباشه، خورشت نه آنچنان خوشمزه‌ای تحویل میگیرید، نه آنچنان جا افتاده‌ای از اون مدل آبودون جداها میشه یا خمیر میشه و همه اینا دردسراییه که با باقلا قاتق خیلی‌ها دارن و از اون جهت برخلاف ظاهرش و برخلاف مواد اولیه سادهش امکان خرابکاری توش زیاده. من امروز قراره که باهاتون با این باقلای ویژه که یعنی باقلاش باقلای خوبیه، یه باقلا قاتق خیلی درباری دیدین
واقعا خیلی شاهکار این کاری که جدیدن میکنن. این باقلا قاتق میخوام باهاتون درست کنم امروز که خیلی اصولیه، یعنی میخوام با اصولش بریم جلو و بهتون بگم چیکار کنید. باقلا قاتق های آب و دون جدا نشده درست کنید، خوش آب و رنگ با آب اندازه. یه باقلا قاتق خیلی بیسیک اصولی درست خوشمزه. کاری که امروز قراره با هم بکنیم همینه. اینقدر سریع که من الان قصدم اینه وعده امروزم باقلا قاتق باشه. برنجمو گذاشتم توی پلو پز، عصای دستم داره میپزه و باقلام هم پاک کردم، پادکستم هم گوش دادم. الان آخرای کارم میریم داخل و سریع میخوایم که خورشمون رو درست کنیم. کمتر از 20-25 دقیقه دیگه غذامون آماده است و سروش میکنیم. من یه مقداری که توی مجتمع رو تموم میکنم و جمع میکنم میریم داخل، بقیه میمونه امشب فردا حین دیدن ولاگی، لایو کسی. خلاصه من همیشه موقع سبزی پاک کردن، باقالی پاک کردن، اینجور چیزا، این سیوایی که دارم از ولاگای اینو اونو، لایوای اینو اونو، اینجور چیزا رو سرم برام کار مفرحیه. یعنی سبزی درست میکنم، کیف میکنم، میشینم مثلا 6 تا پادکست گوش میدم. بعضی موقع خیلی عالی میشه، دوستام اگه پایه باشم میشینیم با هم مثلا بعد از یک فراغی ویدیو کال میکنیم و در خلالش من سبزی پاک میکنم. خلاصه امروز هم زود گذشت دیگه. خوبی امروز هم این بودش که من هم کارم رو انجام دادم، هم یه بخشیشو با شما گپ زدم. به باقلا رو یه آبی زدم. اینم از شوید ما. همونطور که میدونید باقلا قاتق خیلی واقعا خورش ساده و 4 تا مواد اولیه راحت و خیلی ساده داره. اصل و اساسش همین باقالی هاست. به تخم مرغ نیاز داریم، شوید داره و سیر. تو این پروسه چند تا نکته است که باید رعایت بشه. یکی این که باقلا قاتق غذایی نیستش که با شعله خیلی زیاد بشه درستش کرد. میشود درستش کرد، ولی اگر این کارو کنید اون کیفیت مد نظر نهایی رو نمیگیرید. کل پروسه پختن باقلاها کوتاه است. نهایتا تا نیم ساعت ممکنه زمان ببره، اما بهتره که اجازه بدین با حرارت ملایمی نیم ساعت طی بشه. بنابراین نباید شعله رو از میانه مدیوم به بالاتر بکشیم. دو اینکه باید مواد اولیه‌مون به دمای محیط باشه. یعنی باقلاهامون که تو دمای محیط هست، اگر باقلاهای فریز شده دارید که میشه در واقع در دفعات بعدی که من از این باقلا استفاده میکنم اینا بسته‌بندی و فریز شدن، بنابراین بهتره که از 5-6 ساعت قبل اینا رو بیارم بیرون، بذارم در یک ظرفی در بخش پایینی یخچال. اول دماش کاملا یخش آب بشه، به دمای 4-5 درجه پایین یخچال برسه و بعد دوباره میارمش در دمای محیط نیم ساعت 1 ساعت قبل از شروع آشپزی و اجازه میدم حالا دیگه به اون دمای محیط برسه. اون شوکه هم در هر کدوم از مرحله پخت باقلا قاتق مناسب نیست. دلیلش رو جلوتر بهتون میگم چرا. بنابراین سعی کنید باقلاهاتون اگر فریزریان به دمای محیطتون برسونید طی 2 مرحله. من تخم مرغام از نیم ساعت 40 دقیقه قبل گذاشتم توی محیط و اینم باید به دمای محیط برسه. تخم مرغام نباید به عنوان یک عنصر شوکه کننده در واقع باقلا قاتقمون ورود بکنن. برای شروع به مقدار سیر نیاز داریم. میزان و اندازه سیر کاملا اختیاریه و به ذائقه خودتون بستگی داره. بنابراین سر اندازه سیر من هیچ اندازه ای رو نمیتونم پیشنهاد بدم. من به شکل معمول راستش رو بخواین قشنگ یه بطه سیر رو بهش اضافه میکنم، ولی اینو درک میکنم که به هر حال این میزان برای کسی که در طول زندگیش انقدر مصرف نمیکنه زیاد و غیر قابل تحمل باشه. بنابراین این آزادی رو دارید که میزان سیرتون رو خودتون انتخاب بکنید. شما هم از پوست و برگ سیرتون برای توی باغچه‌تون استفاده میکنید. حلزونا تا یه اندازه ازشون بعدشون میاد. من سیرها رو پرک میکنم بچه‌ها. اگه سیراتون خیلی مثل من درشته ناچاریم که وسط دو نصفش کنیم، ولی
به اون شکلی پرکشون میکنم که لابلای باقالیا گم بشن. از طول 2.5 میکنم، میبینید. بعد اریب برشش میدم. اینجوری وقتی قاطی باقالیا بشه دیگه سخت پیدا کردنش، همونطور که میبینید. حالا الان باید اینا رو دوباره از هم جدا کنم. خب اما آیا این همه طعمی که ما از سیر میخوایم بهمون میده؟ خیر. قطعات درشته و همونطور که میدونید به میزان خرد شدن مواد اولیه‌مون، مواد مغذی و در واقع عصاره‌ای که به شکل کلی ما میگیم ازش خارج میشه دیگه. و وقتی ما سیر رو تا این اندازه درشت خرد میکنیم، اون عطر و طعم کمتری ازش استخراج میشه. ما به خاطر ویژگی بصریش این کار رو میکنیم که اون حجم از سیرمون رو بین باقالیا استتار کنیم. حالا 80 تا 90% سیرهاتون رو من پیشنهاد میکنم که به همین شکلی که بهتون گفتم خوردش کنید و باقی رو رنده کنید. خیلی حجم کمی از سیرتون رو، 1-2 تا حبه رو اجازه بدید به شکل رنده شده عطرش آزاد بشه، به قطعات ریزتری تبدیل شده دیگه، عصاره بیشتری ازش خارج میشه. این از این. و من این 2 حبه رو بریم پشت گاز. خود باقالیامون. خب در اولین مرحله سیر رو با قابلمه گذاشتم رو گاز. من معمولاً برای باقلا به باقلا هم کره میزنم. این خیلی به ذائقه شما بستگی داره که آیا این طعم کره رو دوست دارید یا نه. در 2 مرحله هم کره میزنم. بخشی رو اولش میزنم، بخشی رو در انتها. هر دو اینها طعمای متفاوتی میده. در مراحل اولش فقط برای اینکه خیلی این طعم کره غالب نشه، مقداری روغن و مقداری کره رو با هم میزنم، یعنی از کره تنها استفاده نمیکنم. یه ذره الان بهش روغن اضافه کردم، مقداری هم کره میزنم و اجازه میدم که توی این مرحله تا اینا آب بشه، خیلی زیادم نه، یه حرارت مختصری به سیرامون داده بشه. این شوید رو دوست عزیزی به هم داده و در قزوین خوش شده، با ساقه خوش شده. ما وقتی شویدمون رو خوش میکنیم نهایتاً با دستمون پودرش میکنیم و میریزیم تو شیشه. توی باقلا قاطق خب مرسومه که از شوید خشک استفاده بشه، خوش طعم‌تره، عطر قوی تری داره نسبت به شوید تازه، خوش رنگ هم میمونه. شوید تازه میتونه از یکی از گزینه هاتون باشه، ولی اینو در نظر بگیرید که اولا باید خیلی ریز خورد کنید، اصلا ساق و اینا توش نباشه، خیلی ریز و ظریف. ولی خب اینم در نظر بگیرید که اینها رنگشون تیره میشه نهایتاً. بنابراین وقتی شما شوید خشک استفاده میکنید، خوش رنگی رو دارید و خیلی جذاب میکنه. روغنتون هم خیلی خوب رنگ میگیره، واقعا اینو حس میکنید. ترکیباتی توش داره در شوید، اینها محلول در روغنن. احتمالاً دیده باشید روغن‌های شویدی هم درست میشه، یعنی از شوید برای رنگدهی به روغن استفاده میکنن. بنابراین مهمه که شوید رو شما در مرحله سرخ کردن به باقلا قاطقتون اضافه کنید و اجازه بدید شویدتون هم کمی تفت بخوره، چون این رنگش آزاد میشه و روغنتون رو قشنگ بهش رنگ میده. مقداری زردچوبه اضافه میکنم. برای ادویه هم این کار حیاتیه که در روغن عطرشون کاملا آزاد بشه. کمی که تفت خورد، در واقع رنگ زردچوبه‌مون هم آزاد شد. نه همه نمک مورد نیاز غذامون رو، ولی بخشی از نمکتون رو هم اینجا اضافه کنید. حالا من بهش شویدا رو بهش اضافه میکنم. این ور زیر آبمون هم خاموش میکنم. شوید رو الان اضافه میکنم به ترکیبمون. به قول معروف 1-2 تا تاب که دادیم، یه کمی که رنگ از خودش آزاد کرد، الان وقتشه که دیگه باقالیا رو اضافه کنیم. خب من کاری که میکنم اینه که در این مرحله برای حدود 5-6 دقیقه باقالی ها رو با شوید و سیر تفت میدم. اجازه میدم قشنگ یک مقداری سرخ شن و بعد بهش آب داغ رو اضافه میکنم. شعله‌م هم شعله متوسطیه. یه قانون کلیه دیگه، شما یه
ماده خشکتر رو در یک محلولی که غلظت کمتری داره دارید میپزید. آبه. وقتی آب رو اضافه میکنید به ترکیب باقالی ها، آب رقیق تره و میزان آبی که درون بافت خود باقالی هاست کمتره. به شکل طبیعی باید این آب رقیق تر نفوذ پیدا بکنه در بافت باقالی، جان باقالی ها، و وقتی نفوذ پیدا میکنه تا حد زیادی از مواد میانی اون باقالی ها هم از خودشون استخراج میشن، نوعی ژلاتین آزاد میکنن و این ژلاتین باعث میشه که غلظت آب کم کم بره بالا. یکی از دلایلی که این باعث جدا شدن آب و دون توی باقالی ها میشه اینه که شما شعله خورشتون رو خیلی بالا میکشید. وقتی که این اتفاق براشون میفته اینا آهسته در مایعات حل نمیشن که باعث قوام کلی بشه. پس یکی از دلایل این که خورشتمون قوام خوبی نمیگیره اینه که در پروسه پخت شعله رو خیلی بالا کشیدیم و این فرصت رو ندادیم. بنابراین شعله رو متوسط و زمان رو یه مقدار طولانی تر بکنید، اون چیزی که مد نظرتونه به دست میاد. یه چیزی هم که در رابطه با آب سوال میکنید، بهتر آب و کمتر بریزید تا اینکه آب خیلی بیشتری بریزید. آب خیلی بیشتری بریزید مکافاته و یکی از مکافاتش اینه که واقعا بدترین کار اینه که با ملاقه بیافتید به جود خورش و از آبش کم بکنید، چون باقالاست نمیتونید بگید درشو باز بذارم یه ذره بیشتر بپزه بخار بشه، خمیر میشه. بنابراین آب کم بریزید و میتونید بهش آب اضافه کنید. آب تو همون دمایی که خودش داره غل میخوره با همون دما بهش آب اضافه کنید، ایرادی نداره. کاری که من میکنم همینه. باقالا با باقالا فرق میکنه، نسخه واحدی نمیشه براش پیچید. به شکل کلی خورش خیلی پرآبی نیست. من نهایتا کمی کمتر از یک بند انگشت اجازه میدم روی کل خورشم آب باشه. یکی از کارهایی هم که میتونید بکنید برای لعاب انداختن اینه که یه مقداری انقدر از باقلهاتون رو کمی وقتی آب ریختین و پخت جدا کنید، بریزید توی پیاله‌ای، قشنگ با پشت قاشق لهش کنید، دوباره برگردونید توش. این باعث میشه که یه لعابی به کل خورشتون بدین، ولی به نظرم لزومی نداره. زیر شعله‌مو میکشم پایین، درش رو میگذارم و 4-5 دقیقه دیگه، یه ذره شاید بیشتر، میام بهش سر میزنم. توی این مرحله حالا وقتشه که بهش تخم مرغ رو اضافه کنیم. همونطور که میبینید آبش به اندازه است. من مجبور نشدم آب بیشتری بهش اضافه کنم و خب خوبه. 2 تا تخم مرغ من میخوام به این بزنم. شما میتونید به ازای هر نفر 1 تخم مرغ بزنید. یه غذایی مثل باقلا قاتق من خودم خیلی دوست دارم که یه تخم مرغ هم برای من باشه. یعنی به هر نفر 1 تخم مرغ چیز عجیبی نیست. ولی اگر همه تخم مرغ خور نیستین مثلا میتونید نزنید. تخم مرغ آروم میشکنم و همونجا رهاش میکنم و میذارم که در واقع بسته بشه. بنابراین بعد از اضافه کردن تخم مرغ اصلا دوست ندارم همش بزنم. حالا من چند تا کار بعد از اضافه کردن تخم مرغ میکنم. اول اینکه برای اینکه بی‌مزه نمونن مقداری نمک روشون میریزم. من برای این مرحله هم بهش کره اضافه میکنم. این کره با کره‌ای که موادمون توش تفت دادیم عطر و طعم متفاوتی خواهد داشت، به خاطر اینکه این صرفاً آب میشه، ولی کره‌ای که در ابتدای مسیر اضافه کردیم سرخ شده و اصلا طعم متفاوتی میده به غذاتون. گوشه و کنارشون یه تیکه کره میگذارم و فلفل سیاه کمی روشون میریزم. عالیه. خب اینم از این. درش رو بگذاریم. ریز جوشا رو میبینید همین اندازه با همین میزان. اگر حتی دلتون میخواد تخم مرغتون کامل سفت و پخته نشه میتونید بین 5 دقیقه 4 تا 5 دقیقه دیگه زیر شعله‌تون رو خاموش بکنید و اجازه بدید زردتون کمی روان بمونه. بستگی به ذائقه خودتون داره. تموم. همین.
خیلی خوب، ببینیم. به به، باقلامون زیاد له نشدن، پختن دیگه. هم زدن اینجا جایز نیست. بریم برنج بریزیم. خیلی چه عطری میده. تخم مرغ برای خودم برمی‌دارم. ما تو گیلان چیزای زیادی کنار غذامون میخوریم. مثلا خیار باش میخوریم، بهمون خیلی میچسبه. زیتون میریزیم کنارش یه مقداری و البته که میتونید باش سیر ترشی بخورید. خب بچه‌ها، اینم از باقلا قاتق بود. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. بیاین ببینین چی عذاب در اومده، میخوام براتون بچشم. تخم مرغ چی شد؟ خیلی خوشمزه است با سیر ترشی. جاتون خالی. بچه‌ها قربونتون. امیدوارم واقعا یه چیز مفیدی براتون داشته باشه. مراقب خودتون باشین. تا اپیزود بعدی میبینمتون.